سلام و درود بر شما بینندگان عزیز. برنامه خبری تحلیلی پیام نیوز است. در استودیو با شما شوکت محمد. حالا توجه کنید به سرخط خبرها. امنیت انتقال پول یا بیزنس نوی داماد رئیس جمهور. سیستم نوی انتقال پول هزارها مهاجران و خانواده های آنها را سرگردان کرده است. باز موج اینترنت در تاجیکستان غیب میزند. کارخانه استحصالی آلومینی به نام تاجیکی و به کام چینی شد. اقدام نوی بانک ملی تاجیکستان مبنی بر جاریسازی سیستم نوی انتقال پول هزارها مهاجران و خانواده های آنها را سرگردان کرده است. بانک ملی تاجیکستان دعوا دارد که این اقدامش به نفع مهاجران بوده، سرعت، امنیت و به آسیب رساندن پول مهاجران به نزدیکانشان را تأمین میکند و همچنین از پولشویی پیشگیری خواهد کرد. اما در اصل چی کسی پس این اقدام ایستاده است؟ چی تأثیر به مهاجران و خانواده هایشان خواهد رساند و آیا واقعاً به خاطر امنیت انتقال پول است و از پولشویی جلوگیری خواهد شد؟ در برنامه امروزه به این مسئله روشنی خواهیم انداخت. یکی از دعوای اساسی بانک ملی این است که تصمیمش از جاری کردن سیستم نو به خاطر امنیت انتقال پولها به آسیب رساندن پول مهاجران و پیشگیری از پولشویی است. ما میگوییم که اصلا این دعوا هیچ اساسی ندارد. از این دعوای بانک این اندیشه پیدا می شود که گویا قبلا امنیت انتقال پولها تامین نبود و تا رسیدن به خانواده مهاجران آنها آسیب می دیدند. همین خیلی بود؟ نه. در اصل تا امروز ضمن انتقال که اکثر از جانب مهاجران کاری صورت می گیرد، حتی یک حادثه گم شدن پول انتقال داده شده توسط شبکه ها بدون شرکت بانک ملی تاجیکستان یا آسیب دیدن آنها مشاهده نشده است. بینندگان عزیز دقت دهید. امنیت انتقال پول و آسیب نرسیدن به آن از طرف سه جانب شبکه انتقال پول، بانک در کشور انتقال دهنده و بانک کشور قبول کننده کنترل می شود. این سه جانب تمام جنبه های امنیت انتقال پول را در شرطنامه هایشان پیش بینی کرده اند و کمترین امکان پیدا شدن عدم امنیت انتقال وجود ندارد. وارد شدن یا نشدن بانک ملی تاجیکستان به این کار در مسئله امنیتی چیزی را تغییر نمی دهد. برعکس می تواند بر ضرر آن باشد که پایانتر به آن برخواهیم گشت. دعوای پیشگیری از پولشویی هم افسانه بیش نیست. پیشگیری از پولشویی واقعاً از وظیفه های بانک ملی است، اما نه در اینجا. 95% انتقال ها توسط شبکه های انتقالی پول از خارج به تاجیکستان انجام می شوند و تنها 5% آن برعکس از تاجیکستان به خارج انتقال می یابد. بانک ملی تاجیکستان حق دارد همین 5% را نظارت کند که آیا بینشان پولشویی وجود دارد یا نه. 95% دیگر مسئولیت بانک های کشورهای انتقال دهنده است. حتی اگر فرض کرده شود که بانک ملی تاجیکستان به خاطر تفتیش همین 5% این کار را راه اندازی کرده است، به هیچ منطقه راست نمی آید. بگویم که برای چی؟ ببینید، پیش از همه مبلغ های انتقال داده شونده توسط این شبکه ها بسیار خردند و پولشویی با مبلغ های خرد واقعیت ندارد. مسئله دیگر، خود بانک ها از دو جانب و شبکه انتقال پول موظفند که از پولشویی پیشگیری کنند. در صورت انتقال مبلغ های بزرگ
این سه جانب بلافاصله به تفتیش آن شروع میکنند. یک دلیل دیگر این است که ضمن انتقال تمام اسناد نفر انتقال دهنده پول و قبول کننده ذکر می شود. هیچ جنایتکار با حجت‌های رسمیش این گونه جنایت صادر نمی کند و پولشویی نمی کند. یگانه چیزی که در مسئله امنیت انتقال تغییر می کند این است که بانک ملی تاجیکستان می تواند تمام اسناد انتقال ها را در جای معین جمع آوری کند و در صورت ضرورت در اختیار مقامات انتظامی و امنیتی گذارد و این کار می تواند علیه هر نفری پول انتقال داده استفاده شود. پس زیر این کاسه چنین کاسه است و برای چی بانک ملی تاجیکستان این سیستم را جاری کرد؟ تمام دلیل ها اشاره بر آن میکنند که اینجا منافع شخصی اعضای یک عائله انیقترش داماد رئیس جمهور جمال الدین نورعلیف نهفته است. وارد شدن به این بیزنس و حداقل به حجم 0.5% شریک شدن به آن به داماد رئیس جمهور از 12 تا 15 میلیون دلار سالانه درآمد می آورد. تا این زمان نورعلیف عوض اسعار را پور و انتقال های بین بانکی را قسما مونوپولیا کرده است. از عوض اسعار بانک ملی یعنی انیقترش جمال الدین نورعلیف میلیون ها دلار درآمد می گیرد. طبق بعضی اخبار هنوز تصدیق نشده بازار سیاهی عوض اسعار را نیز همین داماد رئیس جمهور اداره می کند. چند ماه قبل بانک ملی قرار کرد مبلغ انتقال پول مهاجران با پول ملی پرداخت کرده شود. قرب عوض اسعار انتقالی را این بانک معین می کند که تا 3% پایانتر از قرب بانک ها و تا 5% پایانتر از قرب بازار بود. در این کار بانک ملی تاجیکستان انیقترش خود نورعلیف حداقل 70 میلیون دلار درآمد گرفت. به تخمین ما همین درآمد هنگفت بی‌دردمیان نورعلیف را تحریک به اقدام نو کرد تا با جاری کردن سیستم نو از 15 تا 30 میلیون دلار دیگر اگر 1% از انتقال حق گیرد درآمد صاف به دست دارد. ظاهر شدن جمال الدین نورعلیف در تلویزیون و به شرح ضرورت این اقدام پرداختنش هم میتواند دلیل این باشد که او شخصاً و مستقیما در این کار دست دارد. عادتاً برای بررسی موضوعهای داغ و نافارم به مردم نه رئیس جمهور نزدیکانش بلکه وزیران و رئیسان یا نایبان آنها به میدان فرستاده می شوند. اما اینجا خودی داماد توره در اکرانهای تلویزیون حاضر می شود و به مردم ضروریت اقدام بانک ملی تاجیکستان را شرح می دهد. عاقبت این ضروریت گور سوزد و دیگ جوشد. از پی این اقدام همه سرگردان، هم مهاجران و هم اهل خانواده هایشان در وطن. ببینید شبکه انتقال پول زلطه کرونا تا قبول این قرار 82% تمام انتقالات به تاجیکستان را انجام میداد. حق انتقال یعنی کمیسه خیلی پایان، وجود نقطه های زیاد خدمت رسانی در هر دو جانب و سرعت بسیار تیز انتقال مهاجران کاری تاجیک را که هر تین و دقیقه اشان به حساب است و حرکت بسیار در شهرهای روسیه به نفعشان نیست به این شبکه جلب کرده بود. به این نقطه توجه کنید. زلطه کرونا در روسیه 20,000 نقطه قبول پول نقد دارد. بیشتر مهاجران از پول نقد استفاده میبرند. یونیستریمی که حالا به سیستم نوی بانک ملی تاجیکستان وارد شده است در روسیه چیز کمتر از 5,000 نقطه دارد. نقطه قبولی پول نقد. یعنی
4 برابر کمتر از زلطای کرونا. این به آن معنی است که مهاجر کاری در عموم برای انتقال پول اکنون باید 4 مراتب بیشتر مسافت را طی کند، در شرایطی که در هر قدمش پلیس روس در کمین است تا چند سومک از او بکند و این کار به نفع مهاجر نیست. همچنین این مصرف علاوگی برای مهاجر می باشد. اکنون در تاجیکستان هم نه همه شعبه های بانک ها با یونیستریم پیوسته اند و پیوندان مهاجرین را لازم می آید که به چند شعبه سر زنند که هم سرگردانی و هم مصرفی علاوگی را طلب می کند. تا جاری شوی سیستم نو بانک ملی تاجیکستان توسط یونیستریم همگی 8% و توسط کانتکت 3% انتقال ها به تاجیکستان انجام می شدند. به دوش این دو شبکه فرآمدن تمام انتقالات به تاجیکستان و 10 برابر شدن حجم کارشان می تواند آنها را به مشکلات تکنیکی و کادری مواجه کند. با دلیل های زیاد این دو شبکه از عهده انتقال اینقدر مبلغ بر نخواهند آمد که می تواند 10,000 مهاجر و خانواده هایشان را چند روز و حتی هفته ها و ماه ها سرگردان کنند. طبق اطلاع نماینده زلطای کرونا در 2 روز این نافهمی ها این شبکه 600 میلیون روبل پول مهاجرین را قبول کرده به تاجیکستان ارسال کرده است، اما آنجا بانک ها از پرداخت مبلغ ها خودداری کرده اند. اکنون هزارها نفر مهاجر مجبورند دوباره به نقطه های زلطای کرونا روند و مبلغ هایشان را بازپس گیرند. سبب این سرسانی ها کی است؟ داماد تورایی رئیس جمهور. بر ضمن این با جاری شدن سیستم نو بانک ملی تاجیکستان بدون شبهه قیمت انتقال پول بالا خواهد رفت. بر ضمن حق داماد رئیس جمهور اینجا چند مشکل دیگر پیش می آید که باعث بلند رفتن قیمت انتقال خواهد شد. بین شبکه های انتقال پول کمترین کمیسیه را زلطای کرونا داشت. در صورت انتقال پول طریق آنلاین کمیسیه زلطای کرونا 0.5% بود. طریق نمایندگی هایش حدود 1%. در همین حال یونیستریم برای انتقال توسط بانک های شریکش 0.195%، طریق آنلاینی 1.5% و طریق نمایندگی های خودش 2% می گرفت. یعنی کمیسیه یونیستریم از زلطای کرونا از 2 تا 3 برابر بیشتر بود. حالا مهاجران مجبورند به جای 0.5% اکنون 2% پرداخت کنند. به در نظر داشت حق داماد توره نورالیف حالا میلیون ها دلار پول مهاجران به کیسه شبکه های انتقال پول و بانک های روسیه خواهد رفت. سالانه این مبلغ می تواند تا 50 میلیون دلار را تشکیل دهد. این بر ضمن سرسانی های مهاجران و مصرف هایی که برای رسیدن به نقطه های کم شمار یونیستریم و کانتکت متحمل می شوند. بانک ملی یا انیقترش جمال الدین نورالیف داماد امام علی رحمان این مصرف ها و سرگردانی هزاران نفر مهاجران کاری و پیوندانشان را چگونه شرح می داده باشد؟ 10 سال است که مردم را با پولکی کردن راه، منپوله کردن شناسنامه خارجی با بالاترین قیمت در جهان، منپوله عوضی اسعار و 10 ها بیزنس دیگر غارت می کنند. کی این دیوی 7 سر سری می شود؟ مهاجران را گفتند پولهایتان را در تگ بالش ندارید، به بانک ها پس انداز کنید.
مهاجران پسنداز کردند و حالا هزاران تاجیکی بیچاره که با چند درد و علم در مهاجرت پول کار کرده پسنداز نموده بود، مبلغی در بانک ها پسنداز کرده خود را گرفته نمیتواند. این یک درد دیگر بود که امروزه طلبات نو و درد پیشتر ضم شد. دانسته می شود امنیت و آسیب نرسانی در لغت شما حکومتداران این غارت و اذیت مردم بوده است. از دیروز 4 دکبر در تاجیکستان شبکه اینترنت گاهی کار می کند و گاهی به تمام دستمزد می شود. حتی دیروز پس از نصف روزی 1.5 ساعت در تمام تاجیکستان اینترنت دستمزد شد و یگان شرکت فراهمساز اینترنت دوام 1.5 ساعت نتوانستند به مردم اینترنت فراهم سازند. سبب در چی باشد؟ همکارم صفیه شهر می دهد و هم از چند خبر و رویدادها به شما گزارش خواهد داد. از دیروز 4 دکبر در تاجیکستان شبکه اینترنت گاهی کار میکند و گاهی به تمام دستمزد می شود. حتی دیروز پس از نصف روزی 1.5 ساعت در تمام تاجیکستان اینترنت دستمزد شد و یگان شرکت فراهمساز اینترنت دوام 1.5 ساعت نتوانستند به مردم اینترنت فراهم سازند. یک کارشناس امور علاقه الکترونیکی که نخواسته است نامش افشا شود به خبرگزاری آزیا پلوس گفته است سببش صدمه در مرکز یگانه کموتاسیونی بوده میتواند که طریق آن تمام ترافیک اینترنت میگذرد. اگر یک شرکت فراهمسازی اینترنت پروایدر مشکل می داشت تنها اینترنتی او از کار می ماند، لیکن دیروز اینترنت مدت 1.5 ساعت در سراسر تاجیکستان از کار ماند. از این رو اینجا مشکل در مرکز یگانه کموتاسیونی است. با گفته این کارشناس در شرکت های موبیلی تیسل و بابیلون اینترنت مدت 10 دقیقه موجود نبود. طبق بعض معلومات آنها خط ذخیروی را نیز به کار درآوردند. در شرکت تاجنت 2 ساعت اینترنت نبود. آزیا پلوس می نویسد به دست آوردن شرح مسئله از جانب شرکت های فراهمسازی اینترنت میسر نشد، زیرا حتی در مرکزهای خدمت رسانی به زنگ ها جواب نمی دهند. معاون سردار خدمات علاقه الهام عطایف موجود بودن کدام یک مشکلاتی جای داشته را با اینترنت رد کرده گفته است همش 100% کار میکند و دیگر چیزی را شرح نداده است. در همین حال زیان اقتصادی از موجود نبودن اینترنت در مدت 1.5 ساعت تا به زیاده از $120,000 رسیده میتواند. موافق حساب و کتاب برنامه نت بلاکس کاست آف شتداون تول کاست اگر اینترنت در تاجیکستان به مدت 1 ساعت پورا از کار ماند تلفات 820,867 سومانی را تشکیل داده میتواند. یعنی زیان در مدت 1.5 ساعت $127,000 می شود. خبر فروش کارخانه بحران زده آلومینیومی تاجیکستان به چین را مسئولان این شرکت تکذیب کردند. از شرکت آلومینیومی تاجیکستان به رسانه‌ها گفتند که بر اساس تفاهم‌نامه امضا شده میان تاجیکستان و چین طرف چینی برای ساخت کارخانه جدید در محل فعلی این شرکت مبلغ $545 میلیون قرض اختصاص خواهد داد. طبق معلوماتی داده شده از این شرکت کارخانه جدید با ظرفیت تولید 300,000 تن آلومینیوم در سال توسط شرکت چینی چینا ماکینری انجینیرینگ کورپوریشن ساخته خواهد شد که با تجهیزات نوی کم مصرف را نیز فراهم خواهد کرد. اما با صرف مبلغ $545 میلیون قرض داده دولتی چین برای ساخت کارخانه نوی آلومینیوم در تاجیکستان قرض این شرکت به مرز $1 میلیارد خواهد رسید که شامل قرضهای $320 میلیون بانک تجارت خارجی روسیه و 200 میلیون یوروی یک شرکت فرانسوی و دیگر قرضها خواهد شد. شرکت آلومینیومی تاجیکستان معتقد است که این قرضها دراز مدت و با فایز پست گرفته شده است. شرکت چینی قرض داده خود را پس از 12 سال از آغاز فعالیت کارخانه نو میگیرد. عربستان سعودی 14 تن از شهروندان ازبکستان را اخراج کرد که به قصد حج عمره به آن کشور رفته بودند. به اطلاع کمیته امور دینی دیوان وزیران ازبکستان، شرکت سیاحی از شهر اندیجان روز 26 نوامبر 14 شهروند را با ویزاهای تقلبی به عربستان سعودی فرستاده است. مقامات عربستان سعودی خبر دادند که ویزاهای شهروندان ازبکستان بیکار
و خود شهروندان از کشور اخراج شدند. از کمیته امور دینی ازبکستان خبر دادند که کنسولگری ازبکستان در جده عربستان سعودی و نمایندگان شرکت هواپیمایی ازبکستان به شهروندان کمک رسانیدند. همه 14 شهروند روز 27 نوامبر به ازبکستان برگردانیده شدند. جنگیان حرکت طالبان شب دیروز به ولسوالی دشت ارچ در مضافات قندوز که هممرز با تاجیکستان است هدف حمله قرار دادند. تار طولونیوز خبر می‌دهد جنگیان طالبان نواحی مذکور را از 4 طرف محاصره نمودند، ولی چون از جانب مقامات حفظ حقوق افغانستان شکست خوردند مجبور شدند عقب نشینی کنند. طبق رسانه‌های داخلی افغانستان در نتیجه درگیری شب دیروز دست کم 28 جنگی طالبان کشته شدند، همچنین 4 خودروی آنها نابود کرده شد. در افغانستان اختلاف بین حکومت و طالبان همانا پابرجاست. قبلا سلاح به دستان قلمروهای زیادی دهه‌های این کشور را ضبط کرده، اکنون کوشش دارند شهرهای کلان را زیر تصرف خود درآورند. گذشته از این تأثیر گروه تروریستی دولت اسلامی نیز در افغانستان افزایش یافته است که بسیار نگران کننده است. گفته می شود در این حال نزدیک به 60% افغانستان زیر نظارت گروه جنگجوی طالبان است. کیلیان مباپه فوتبالباز حمله‌گر 20 ساله دسته PSG در رقابت با تیم نانت گل زده در فهرست بهترین نشانزن‌های باشگاه پاریژی به زینه دهم برآمد. مباپه قهرمان جهان در سال 2018 با پیراهن تیم PSG 71مین گل خویش را به ثمر رساند. در میان فوتبالبازان تا 20 ساله نشاندادی مباپه در تاریخ دسته مذکور به سابقه عنوان می شود. یادآور می شویم که بهترین نشانزن PSG حمله‌گر 32 ساله اوروگوئی ادینسون کاوانی با 195 گل محسوب می شود. با همین برنامه امروزه ما به نهایت خود رسید. برنامه‌های دیگری ما در شبکه‌های اجتماعی و پایگاه پیام.net قابل دریافت است. خواهشمندیم هر رویداد یا حادثه را شاهد شدید لطفاً به نوار گیرید و ثبت آن را به رقم ما 49 15 16 46 15 947 توسط پیام رسانه‌های واتساپ، وایبر، ایمو، تلگرام فرستید. پخش تگمه لایک و زنگوله را فراموش نکنید. موفق و سربلند باشید. با امید دیدار در روز دیگر. السلام علیکم و رحمت الله.